مادر جان، این گلا رو برات آوردم. دوستت دارم مادر. زنده باشی بچیم، خدا همیشه همراهت باشه. امیر، مادرت هر روز در کارهای ما دخالت میکنه. مادر چرا همیشه مشکل جور میکنی؟ بچیم، من چیزی نگفتم. دیگر به این خانه نیا. برو. بچه ها برم. مادرت حالا خوب شده است، میتونی او را ببینی. مادر جان مرا ببخش، دیگر این کارو نمی‌کنم. بشین، من تو رو بخشید. مادر جان، این خانه بدون تو خانه نیست. باز مادرت رو آوردی خانه؟ کافی است. دیگر من مادرم برای من نگه دار. من دیگر اجازه نمیدم کسی دل تو رو بشکنه. مادر جان، دیگر هیچ وقت رو از خانه بیرون نمیکنم. اگر حضرت اینجا باشد من پسرم، نمیخوام زندگی شما خراب شود. نه خیر مادر جان، شما رو دوست دارم، اجازه نمیدم بروید.